این داستان صرفه‌جویی نام دارد و نوشته است از علی حسنی فرد که به مسائل اخلاقی در داستانش اهمیت داده و آن را محور موضوع کرده است. این مسائل در داستان او و در ارتباط با خصلت‌های بد انسانی به شکلی هنری بروز یافته و ما را با ویژگی‌های افرادی که واجد این خصلت‌ها هستند آشنا می‌کند. داستان در طول روایت خود گرچه زندگی یک آدم خسیس را روایت می‌کند و در ابتدا جدی به نظر می‌رسد، اما رگه‌هایی از طنز واقعی را در خود دارد. این همان طنزی است که علمی و ادبی است و با لودگی و شوخی و حرفایی که به عنوان طنز محض خنداندن مردم نوشته یا بیان می شود فرق دارد. طنز واقعی نمود ظاهری ندارد. حتی ممکن است اخمو و کاملا جدی باشد و به هیچ وجه کسی را نخنداند، ولی به نرمی و البته گاهی به شدت نیش می زند. در داستان صرفه‌جویی هم این نیش در پایان داستان طوری زده می شود که نخنده گریه دارد. کارمندی برای اینکه در مخارج خود صرفه‌جویی کند، سعی دارد از همه مواهب جامعه به طور مجانی استفاده کند. فکر می‌کند زرنگ و صاحب حق است و ناگزیر است که حق مردم را پایمال کند، چرا که اگر او نکند دیگران حقش را پایمال می‌کنند. پس این کار برایش عادی و رایج می‌شود و به صورت کاملا غیر ارادی انجامش می‌دهد. از لگد گذاشتن روی حق دیگران راضی است و اعتراض مردم هم برایش مهم نیست. اما همچنان که تقدیر هم در این موارد بیکار نمی نشیند، سرنوشت آدم‌های نظیر او را خیلی خوب رقم می‌زند. در واقع تقدیر طوری عمل می‌کند که انسان به هیچ وجه متوجه ضربه او نمی‌شود. یعنی شدت ضربه و نتایج آن را می‌بیند، ولی نمی‌تواند بفهمد که از کجا و چگونه و چه وقتی آن را خورده است. یکی از دستاوردهای داستان نویسی کلاسیک، حتی داستانهای مدرن که متاسفانه در جریان بروز و ظهور داستان نویسی پست مدرن لگدمال و به فراموشی سپرده شد، همین اهتمام نویسنده‌ها به ایجاد موقعیت‌های تراژیک برای رستگاری انسان‌ها بود. نویسندگان گذشته به خوبی می‌دانستند که به وسیله داستان می‌توانند نیکی از خودگذشتگی و پرهیز از خصلت‌های بد را در میان خوانندگان بیشمار آثار خود ترویج کنند. خوانندگان این نوع آثار نیز با لذت به رویکرد و نگرش نویسنده احترام می‌گذاشتند و حتی از آن تأثیر می‌گرفتند. آن نویسندگان هم البته آدم‌های بزرگ بودند و صلاحیت داشتند که در مقام یک معلم اخلاق قرار گیرند. نویسندگانی نظیر تولستوی، داستایفسکی، ماکسیم گورکی، ویکتور هوگو و امثال آنها هیچگاه فراموش نمی‌شوند. خوانندگان آثار این نویسندگان به قدر درک و فهم خود همیشه بهره‌ها و لذت‌ها بردند و در زندگیشان مفاهیم این آثار نقش اساسی داشته است. اما از زمانی که نویسندگانی ظهور کردند که با چنین مؤلفه‌هایی در داستان نویسی مخالف بودند و با مقدم داشتن تکنیک و فرم اهمیت محتوا را به کلی فراموش کردند، داستان نویسی جهان سیر قهقرایی پیمود. برای همین است که داستان‌های امروزی اکثراً قابل خواندن و فهمیدن نیستند و در واقع بازی با کلماتند. با این مقدمه کوتاه به سراغ داستان کوتاه صرفه‌جویی می‌رویم که نمونه ساده یکی از داستان‌های اخلاقی است. داستانی که با ساده‌ترین کلمات وضعیت خصلت‌های بد انسانی را در لابلای حادثه‌ای نشان داده و نتیجه‌گیری را به عهده خواننده و شنونده گذاشته است. این نویسندگان جوان با این رویکرد ما را امیدوار می‌کنند که در آینده بتوانند داستان‌های قوی‌تر و عمیق‌تری بنویسند و پا به پای آثار عمیق نویسندگان بزرگ دنیا خودی نشان دهند. امروز هم مثل روزهای دیگر آقای کمالی سر ساعت 7 صبح در حالی که کیف جیبی قهوه‌ای رنگش را توی جیب عقب شلوارش می‌گذارد
از در خانه بیرون می آید. هوا کمی سرد است و مقداری برف هم روی زمین مانده و هنوز آب نشده است. آفتاب زمستانی آنقدر نیرو ندارد که برفها را آب کند. آقای کمالی ابتدا نفس عمیقی می کشد، بعد با عزم و اراده قوی به طرف ایستگاه اتوبوس می رود. ایستگاه اتوبوس 2-3 خیابان از خانه آنها پایین تر است. کمالی به ایستگاه که می رسد می بیند مردم صف بستند و منتظر اتوبوسند. می رود ته صف آدمهایی که همگی خواب‌آلود و بی‌حوصله به نظر می رسند و مثل بقیه منتظر آمدن اتوبوس می مانند. چند نفری توی صف مدام خمیازه می کشند و هنوز خوابشان نپریده است. آقای کمالی کمی که می ایستد می بیند سرمای اول صبح دارد آرام آرام توی تنش می دود. خودش را جمع جور می کند و سرش را توی یقه پالتو فرو می برد. مرد بغل دستیش مدام توی یک دستمال فین می کند و پشت سر هم عدسه می زند. آقای کمالی خودش را کمی از او دور می کند که سرما نخورد. بعد رو به مردی که پشت سرش ایستاده است می کند و می گوید مردم یه ذره ملاحظه ندارن. این آقا سرما خورده و عوض اینکه استراحت بکنه اومده توی خیابون که من و شما را مبتلا کنه. عجب آدمایی. مرد می گوید بله و سر در لاک خود فرو می برد. ولی آقای کمالی که می خواهد سر صحبت را باز کند دوباره می گوید این اتوبوس هم معلوم نیست که می خواهد بیاد. بعد به ساعتش نگاه می کند و ادامه می دهد الان 20 دقیقه است که اینجا ایستادیم. مرد که اصلا حوصله صحبت کردن ندارد فقط بر آقای کمالی را نگاه می کند و سر تکان می دهد. آقای کمالی ساکت می شود و نگاهی به صف می اندازد. به صف طولانی مردمی که ناچارند دقایق طولانی انتظار برای آمدن اتوبوس را تحمل کنند. زیر لب می گوید آخه این چه وضعیه؟ یه نفر نیست که وقت بذاره و بره سراغ مسئولای این خط. کسی جوابش را نمی دهد. همه سر در لاک خود دارند و پا به پا می کنند. پنج دقیقه دیگر می‌گذرد و کم کم سر و کله اتوبوس از دور نمایان می‌شود. جماعت منتظر خوشحال می‌شوند و به اتوبوس انگار که یکی از عزیزانشان است نگاه می‌کنند. همگی بلیط‌هایشان را آماده نگه می‌دارند تا با کمال احترام به آقای راننده تقدیم کنند. چون روی اتوبوس نوشته شده ارائه بلیط نشانه شخصیت خوب شماست. همگی خوشحالند که با ارائه بلیط هم شخصیت خوب را ارزان به دست می‌آورند و هم به مقصد می‌رسند. در واقع با یک تیر 2 نشان می‌زنند. اتوبوس به ایستگاه که می‌رسد بدون اینکه ترمز کند از جلوی خیل مسافران منتظر عبور می‌کند و مردم بهت زده را قال می‌گذارد. زمزمه اعتراضها بلند می‌شود. عده‌ای دستمال‌هایشان را در می‌آورند و جلوی بینیشان می‌گیرند چون اتوبوس دود فراوانی تقدیم آنها کرده است. چندتایی از مسافران که از آمدن اتوبوس به کلی ناامید شدند دل به دریا میزنند و سوار تاکسی میشوند. اما آقای کمالی همچنان منتظر میماند و با خود میاندیشد نه، باید تحمل کنم. اگه بخوام هر روز با تاکسی برم و برگردم باید کل حقوقم رو کرایه بدم. توی همین عوالم است که سر و کله یک اتوبوس دیگر از دور پیدا میشود. حالا ساعت 7:45 شده و آقای کمالی باید ساعت 8:30 سر کارش حاضر باشد. یعنی باید حتما سوار این اتوبوس بشود وگرنه دیرش می شود.
اتوبوس خوشبختانه توی ایستگاه توقف می‌کند و درهای آن باز می‌شود. با آنکه چند نفری پیاده می‌شوند، انگار جایی برای سوار شدن نیست. مردمی که سوار هستند نمی‌خواهند جایشان بیشتر از آن تنگ شود. پس در مقابل مسافران جدید مقاومت می‌کنند و کسی را راه نمی‌دهند. آنهایی که اول صف هستند با فشار می‌خواهند سوار شوند، اما نمی‌توانند. آقای کمالی که حتما باید با همین اتوبوس برود وگرنه دیرش می‌شود، همه چیز را زیر پا می‌گذارد، مردم را هل می‌دهد و جلو می‌رود. چند نفر به او ناسزا می‌گویند و عقب مانده‌اش می‌خوانند، اما او دیگر گوشش بدهکار این حرفا نیست. خودش همیشه به آنهایی که دیگران را هل می‌دهند و برای سوار شدن همه چیز را زیر پا می‌گذارند ناسزا می‌گفت و غیر متمدنشان می‌خواند، اما حالا دیگر کار از این حرفا گذشته است. بالاخره به زور و با فشار فراوان و لگد کردن پای چند نفر و هل دادن چند نفر دیگر، آقای کمالی موفق می‌شود سوار اتوبوس شود. راننده دکمه را فشار می‌دهد و در بسته می‌شود. فقط 2-3 نفر توانستند سوار شوند که یکی از آنها آقای کمالی است، اما کتش لای در گیر کرده و نصف آن بیرون مانده است. منتها مهم نیست. مهم این است که توانسته سوار شود و به موقع به اداره‌اش برسد. در راه فکر می‌کند چقدر خوب شد که پولش را هدر نداده و سوار تاکسی نشده است. بالاخره بعد از تحمل سختی‌ها و رنج فراوان حدود ساعت 8:20 آقای کمالی از اتوبوس پیاده می‌شود و این در حالی است که تمام بدنش از فشار تنه‌های مردم به درد آمده است. با این حال وقتی پیاده می‌شود زیر لب می‌گوید خدا را شکر تا 10 دقیقه دیگه تو اداره هستم. امروز هم سر موقع رسیدم. خدا را شکر. در راه به کیوسک روزنامه فروشی می‌رسد و اول طبق معمول هر روز نگاهی به تیتر کل روزنامه‌ها می‌اندازد و آنها را مجانی می‌خواند. بعد یکی از آنها را که جدولش سرگرم کننده تر است برمی‌دارد و می‌رود جلو که پولش را بدهد. دست به جیب عقب می‌برد تا کیفش را درآورد، اما از کیف پول خبری نیست.